سلام دوستان، وقتتون بخیر. امروز در خدمتتون هستیم با یه لایو ترید دیگه روی نماد S&P 500. ببینید، ما توی تحلیلمون اینطور برای خودمون تحلیل کردیم که توی تایم 1 ساعته بازار یه حرکت پایین رو داشت توی این ناحیه، توی اینجا یه حرکت پایین رو داره، یه سقف تشکیل داده و توی تایم فرکتالش که تایم 5 دقیقه باشه چه اتفاقی افتاده؟ بازار اومده بالا، اینجا یه شورت ترم لو داشته. خب یه شورت ترم های میخوام، اینجا یه شورت ترم هایی داشته، یه سقف کوتاه مدتی داشته اصطلاحاً بخوایم بگیم. بازار اومده این سقف کوتاه مدتی رو برای ما زده، اینجا یه سقف میان مدتی برای ما ایجاد کرد. این سقف میان مدتی هدفش چیه؟ هدفش اینه که قیمت رو ببره توی 1/2 پایینی این لگی که از این بالا تا این پایین برای ما تشکیل شده، توی این 1/2 پایینیش بیاد به ما تحویل بده توی نقدینگی اینجا داخل این FVG که این پایین داریم، حالا یا زیر این نقدینگی که اینجا هست، بیاد این پایین قیمت رو به ما تحویل بده. ما این بالا توی این FVG این ناحیه وارد معامله سل شدیم بعد از دیدن این سقف داخل تایم فریم 5 دقیقه. یعنی اول باید این سقف برای ما شکل بگیره، تایید کنه که آقا اینجا انگار سقف تشکیل شده و بازار میخواد برگرده بیاد پایین. ما اینجا وارد معامله سل شدیم، 1% ریسک کردیم، حالا یا 1% ضرر میخوره یا بین 2 تا 3% حد سود میخوره. اینجا هم که دیگه الان فعلا وضعیتش مشخصه دیگه، همه چیش عیان هستش و اینکه هستیم با معامله تا ببینیم پی میشه یا ضرر میشه. نتیجهش رو ریکورد میکنم باهاتون به اشتراک میذارم. موفق و مؤید باشید.